بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بزرگ و توانا، با عرض سلام و درود خدمت تمامی شما بینندگان عزیز. امید از صحت کامل برخوردار باشید. بعد دومین جلسه آموزش مضمون الجبر خوش آمدید. در برنامه اول ما پیرامون معرفی الجبر و محور اعداد بحث کردیم. در این برنامه اعداد و انواع اعداد را مورد مطالعه قرار دادیم. از اینکه تا آخر برنامه را تماشا میکنید سپاسگزار هستم. اول اعداد طبیعی. با سمبل IN نشان میدیم. اگر تعریف بکنیم اعداد طبیعی به ست اعدادی گفته میشه که از عدد یک شروع میشه الی به نهایت ادامه داره. و اگر ستش اشتباه میکنم این مساوی است یا این مساوی است به یک، دو، سه به منوال این ادامه داره. دو ویژگی مهم در اعداد طبیعی این است که یکی تحت عملیه جمع بسته است و یکی تحت عملیه ضرب بسته است. اینی شکل ما مشترک کرده میتونیم برای هر دو عدد A و B شامل اعداد طبیعی در نتیجه حاصل جمعی دو عدد و حاصل ضرب همین دو عدد باز هم شامل اعداد طبیعی میشه. اگر یک مثال عددی را بکنیم فرض میکنیم A را 3 انتخاب میکنیم B را 5. A اگر مساوی 3 انتخاب شود که یک عدد طبیعی هست و B هم مساوی 5 انتخاب شود که باز هم یک عدد طبیعی است. در نتیجه حال حاصل جمعشان را پیدا کنیم. A جمع B مساوی میشه به 8 که باز یک عدد طبیعی است و حاصل ضربشان که 3 ضرب 5 15 میشه. 15 هم یک عدد طبیعی است. دومین اعداد کامل. با سمبل n ستاره نشان میدیم. یگان کتابو با سمبل W نشان میدیم. اعداد کامل به ست اعداد گفته میشه که از عدد 0 شروع میشه و تا به نهایت ادامه داره، یا اینکه تمام اعداد طبیعی به شمول عدد 0 را اعداد کامل تشکیل میده. ما یک قسم نوشته کرده میتونیم n ستاره مساوی است به 0 1 2 3 به منوال ادامه داره الی به نهایت. و همون دو ویژگی که در اعداد طبیعی بود در اعداد کامل هم هست. بدین معنا که برای هر دو مقدار A و B شامل اعداد طبیعی در نتیجه شامل اعداد کامل در نتیجه حاصل جمعی از این دو عدد هم شامل اعداد کامل میشه و حاصل ضربشان هم شامل اعداد کامل شده میکنه. و از همین دو ما یک نتیجه گیری کلی میکنیم که تمام اعداد طبیعی ست فرعی از اعداد کامل است. هر عنصری که در ست اعداد طبیعی ما ببینیم در اعداد کامل هم شامل میشه. می‌روی سومین اعداد تام. به حرف زید نشان میده. یا این اعداد صحیح هم میگه در از کتاب. اعداد تام تعریف کنیم ست اعدادی است که تمام اعداد کره مثبت و منفی را با 0 شامل میشه. این گونه اگر نوشته بکنیم زید مساوی است به 0 مثبت منفی 1 مثبت منفی 2 مثبت منفی 3 تمام اعداد کره را با 0 شامل شده میده الی آخرین ادامه. و ویژگیش همی است که تحت 3 عملیه بسته است. تحت عملیه جمع، تفریق و ضرب بسته میشه. یعنی برای هر دو عددی که ما از ست اعداد تام انتخاب بکنیم در نتیجه حاصل جمعشان و حاصل تفریقشان یک عدد تام شده میتونه و حاصل ضربشان هم یک عدد تام شده میتونه.
حالا اگر متوجه باشیم تمام اعدادی که در ست کامل است او در ست اعداد تام هم شامل است. مثلا 0 در اینجا داریم، 1 داریم، 2 داریم، 3 داریم. خیلی یک نتیجه گیری کرده میتونیم که اعداد کامل ست فرعی از اعداد تام است. پس این نشان میکنم اعداد کامل یا n ستاره فرعی از اعداد تام شده میتونه یا هم زیر مجموعه از اعداد تام شده میتونه. بعدش اعداد ناطق را مشخص میکنیم. به حرف کیو نشان میده. اعداد ناطق بسیطی از اعدادی گفته میشه که عناصرش به شکل حاصل تقسیمی دو عددی تام نوشته شده بتوانند. برای مثال ما داریم کیو مساوی است به اگر نماینده سیتا اکس قبول بکنیم باید هر عنصرش به شکل a بر b نوشته شده بتوانند. یک خودش یک حاصل تقسیمی دو عدد تام هست طوری که a و b عدد تام باشه و مخرج که b است خلاف صفر باشه. مخرج که اصلا صفر شده نمیتونه در این صورت بی‌معنا هست. و یک سیتی عددیش اگر نوشته بکنیم به این گونه کیو مساوی است به مثلا دو یک عدد ناطق است به خاطر که مخرج داره مخرج یک گیریم به شکل حاصل تقسیم به شکل یک کسر نوشته شده 3 بر 2 0.5 که 5 بر 10 میشه جذر 4 اینی اعداد تمامش حتی خود صفر هم اعداد ناطق شده میتونه چون صفر با صفر بعد یک میشه. اعداد ناطق تحت 4 عملیه هست. اینجا نوشته میکنیم برای هر دو عدد شامل اعداد ناطق در نتیجه حاصل جمع و تفریقشان یک عدد ناطق شده میتونه حاصل ضرب هم یک عدد ناطق شده میتونه حاصل تقسیم هم یک عدد ناطق شده میتونه شامل اعداد ناطق هست مشروط به اینکه مخرج صفر نباشه. بعد از اعداد ناطق ما روی اعداد غیر ناطق بحث میکنیم. اعداد غیر ناطق به حرف کیو زبر نمایش میدیم. اعداد غیر ناطق بسیطی اعدادی گفته میشه که عناصرش به شکل یک کسر یا یک نسبت ارائه شده نمیتونه. اگر ما بخوایم نوشته بکنیم کیو زبر مساوی است به عناصرش به شکل x مساوی به a بر b او را در صورتی که a و b عدد تام باشه و b شام خلاف صفر باشه به اینمی شکلی ارائه شدن نمیتونه. اینجا باز میم خلاف میکنیم. مثلا اعداد را که یک ستیش نوشته بکنیم کیو زبر مساوی است به عدد پی 3.1415 هست تقریبی قیمت داره به شکل نسبت نوشته شده نمیتونه. عدد ایلک 2.1718 هست ایرم نوشته شده نمیتونه. جذر 2 و اینجا ما هیچ کدامش نمیتونیم به شکل یک کسر که صورت مخرج داشته باشه نوشته نمیتونیم. اعداد غیر ناطق را ما گفته نمیتونیم که تحت کدام عملیه ها بسته است یا غیر بسته چون در شرایط متفاوت بعضی ویژگی های متفاوت تر را می داشته باشه. در جمع بندی ما میم روی اعداد حقیقی. یک نکته اینجا یادآور میشه تمام عناصری که در ست اعداد تام باشه هر کدامش به شکل کسر ارائه کرده میتونیم پس در ست اعداد ناطق هم نوشته کرده میتونیم. حتی در ست اعداد ناطق اعداد منفی هم ما نوشته کرده میتونیم. خیلی در نتیجه ما گفته میتونیم که اعداد تام هم زیر مجموعه از اعداد ناطق هست که در اینجا می نویسیم اعداد تام ست فرعی از اعداد ناطق هست. دوستای عزیز یک نکته اگر متوجه شدیم تعریف اعداد ناطق با غیر ناطق کاملا در تضاد قرار داره. پس اعداد ناطق
زیر مجموعه غیر ناطق شدن نمیتونه و غیر ناطق هم زیر مجموعه ناطق شدن نمیتونه. حالا اعداد حقیقی چه قسم تعریف نکنیم؟ ست اعداد است که از منفی لایتناهی تا مثبت لایتناهی تمامی اعداد شامل میشن. اینجا نوشته میکنم اعداد حقیقی مساوی است به ست اعدادی است که از منفی لایتناهی تا مثبت لایتناهی در بر میگردند. یا ما این قسم نوشته کردن میتونیم اعداد حقیقی مساوی است به ستی است که از اتحاد اعداد ناطق و اعداد غیر ناطق تشکیل میشه. و اگر ما همین نتیجه گیری های خود که جمع آوری میکنیم به این شکل نوشته کردن میتونیم که اعداد طبیعی زیر مجموعه از اعداد کامل میشه، اعداد کامل هم زیر مجموعه از اعداد تام شد، تام هم زیر مجموعه از ناطق شد، ناطق با غیر ناطق یک جای شده، بزرگترین ست اعداد به نام ست اعداد حقیقی تشکیل میده. این بود اعداد و انواعش. از توجهتان تشکر.